اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قوم امیدوارم در هر حال که هستین جار و صحتمند و سلامت باشین. ما هستیم در کویتا اینترنشنال ایرپورت آمدیم و از خاطر شاهد رضا آمدیم که امیتا که خودتون خبر هستین در ایتلی در کشتی که سوار بودن اونا ډوب شده بودن، غرق شده بودن و مایت از اونا را امروز در کویتا اینترنشنال ایرپورت میرن و از اینجا گرفتم و طرف خانه شماری و قد از مو کسته نور امبولانس هم موجود است و طالب حسین برارم قد از مو اینجا موجود است و ناگفتنم ندوسته شاهده رضا یکی از بهترین هاکی پلیر تیم پاکستان بودن که در مابین تیم پاکستان و ناکست پاکستان ریپرزنت مکرد و از خاطری که روزگار صحیح نبود و تالنت مابین پاکستان قدرش نمیشه اونا مجبور میشه تا که سون طرف خارج بره خود در گوجای دیگه برسه که اونا در ایتلی در بین کشتی کسته غرق میشه و امروز در کویتا اینترنشنال ایرپورت مختلف امبولانس سرویسیز که درن سید شهدا اوپن اسکاوت است و میتر ایدی امبولانس هم آمدن و در اینجا موجود است قد از مو نور امبولانس نور ویلفیر سوسایتی و موجود است قد از مو چیرمن نور ویلفیر سوسایتی سر غلام عباس صاحب. دوستان همینطور که برای شما اپدیت داره هستم هم خودتون شاید خبر باشین امروز ما بین کویتا شهر آب و هوا صحیح نیست از او خاطر فلایت کست دیلی شده. فلایت اول 1 بجه باید اینجا میرسید که یالی وقت داده موقع که 3 بجه شاید از اونجا حرکت کنه چون که آب و هوای کویتا خراب است. برای فعلا باز انشالله شما را خبر میدیم و اپدیت میدیم شما را درباره از اینکه کی میرسه از اینجا کی سونی مریاباد مبره انشالله قد از مو باشین تا آخر را و مو را بیننده باشین و سلام خدا حافظ. دوستا مطابق تازه اپدیت که از کراچی برای از مو رسیده و است که امیتی خودتون خبر هستین آب و هوا خراب است، فلایت کنسل شده و او را بای روت کسته در کویتا میره دیگه انشالله شاید تا 12-13 گنته دیگه شاید در کویتا برسه. از تمام قوم ما گزارش منم که تمام شم حاضر شونین بورین مریاباد بوریم که اونا برسه و تمام مو باید شو کنیم یا نشان بدیم که مو تعلق مو از قوم هزار است و مو هیچ وقت مردم خورا تنها نیستیم، دختر خورا مو تنها نمیلیم. دختر مو وقتی که پورا ملک ریپرزنت مونه نمایندگیش مونه باید مو قد از اونا استاد باشیم و ارشاد کنیم در پورا دنیا که مو یک متحد قوم هستیم و در هر خوشی و غم اولادای خو قومای خو کسته شریک هستیم.